دخترم. اینجا چه خبره؟ مادر جون چی شد؟ شما که گفتین نمیذارین بیاد اینجا. این خونه منم هست آزرا. اینجا زندگی میکنم و مونا هم اینجا میمونه. مادر جون، واسه شما چه آزرا باشه چه مونا هر دو عروستونن، نه؟ من نه دلم میخواد پسرتون رو ازتون بگیرم و نه بچه‌مو از مهرتون محروم کنم. عروستونم، نه؟ مادر جون دست این حقه بازو بگیرین و از خونه بیرونش کنین. فقط یه بار فکر کنین که الان پسرتون کنارمه. اگه من از اینجا برم پسرتونم از پیشتون میره و میدونین عروسا این دوره زمونه میخوان جدا زندگی کنن، ولی من که خودم اومدم اینجا که باهاتون زندگی کنم. آزرا تو اصلا نگران نباش. حق هر دوتون کاملا مساویه. من حق تو ضایع نمی کنم. رهاتم که نمی کنم. من به لطفت نیازی ندارم. زنتو بردار و از اینجا برو. ما خودمون عروسی حنا رو میگیریم. ببینم چی شده؟ یعنی چی عروسی میگیریم؟ من داداشم رو از دست میدم. شما چطور شده زن داداش؟ چرا هر مسئله ای رو اینقدر بزرگش میکنید؟ بشین دخترم. اگه عموت الان زنده بود گوششو میگرفت و از خونه بیرونش میکرد، ولی من چیکار کنم؟ مجبورم دخترم. تکیهگاه من و دخترای یتیمم همین مونده. مادر جون منم برادرزادتم. نمیبینین که اذیت میشم؟ تو میخوای من با جدا شدن از پسرم اذیت بشم دخترم؟ آزرا، ما میتونیم خواهرانه زندگی کنیم. تو به رابطه خواهرانه توهین کردی. دوتا هوو خواهر نمیشن. زنی که شوهرمو دزدیده چطور میتونه خواهرم بشه؟ تو دشمن خیلی خطرناکی هستی. دشمنی که تو لباس دوست حمله کرده. یعنی شما منو قبول کردی؟ دخترم فعلا بهت اجازه موندن دادم، بعدا رفتارت همه چی رو معلوم میکنه. به خاطر تو آزرا ازم متنفر شد، در حالی که اون بیچاره از دخترم بیشتر کمکم کرده. مثل یه نوکر ازم اطاعت کرده. مثل اون بودن خیلی کار سختیه. واقعا آزرا آنچنان عروس خوبی برامون بوده که مسکان به گرد پاشم نمیرسید.